بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لن عداهم من الان الى قیام یوم الدین. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت تک تک شما روزداران عزیز، شما میهمانان خدای عزوجل در ماه مهمانی خدا، شما بینندگان برنامه سرزمین عشق، هر کجا که هستید صحیح و سالم باشید، انشالله آماده باشید تا امشب هم همچون شبهای گذشته با برنامه سرزمین عشق از کربلای معلا مهمون خونه های شما باشیم. همچون شبهای گذشته امشب افتخار داریم در خدمت کارشناس عزیز و ارجمند استاد گرانقدر حاجی بهادینی باشیم. از طرف خودم و شما خدمتشون عرض سلام و خیر مقدم خواهم داشت و انشالله برنامه امشب رو تقدیم شما خواهیم کرد. حاجا سلام، من در بپذیرید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته، تقبل الله اعمالکم. عرض سلام و قبولی اعمال دارم خدمت همه بینندگان و شنوندگان محترم هم. خدا حفظ میکنه انشالله. حاجا امشب هم انشالله زهار آقای امام حسین علیه السلام باشیم، هم با صدای گرم شما هم همراهی شما بینندگان عزیز و ارجمند. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيد نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا محمد يا حسن بن علي المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأنا أخذت برحلك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، صلى الله عليك يا قمر بني هاشم يا أبا الفضل عباس ورحمة الله وبركاته، صلى الله عليك يا حجة بن الحسن العسكري يا بقية الله، السلام عليكم يا أهل بيت جميعا منا ورحمة الله وبركاته. عزیزان بیننده، همونطور که مستحضر هستید در این شبها و در برنامه سرزمین عشق، بحث ما حول محور آقا بقیت الله العظم روحی و ارواح العالمین علی تراب مقدم الفدا میگرده و خصوصیات اون حضرت، ویژگی های اون حضرت، بالاخص مطالبی که در خطبه مفصل آقا امام هشتم امام رضا علیه السلام بیان شده رو در این شبها حاجی بهادینی بیان میفرمایند. و خب در بین صحبت ها و در بین محور اصلی بحث، اگر سوالاتی مطالبی هم به ذهن بنده خطور بکنه یا لازم باشه که از ایشون پرسیده بشه، پرسیده میشه و راجع به اون بحث و تفصیل کافی انشاءالله داده میشه. برنامه امشب رو هم با امید خدا با سوالی شروع میکنیم تا بعد از اون به مجرای اصلی بحث خودمون وارد بشیم. همطور که مستحضر هستید، آقا بقیت الله العظم روح و ارواح العالمین علی تراب مقدم فدا، بقیت الله، کسی هستند که قرار هست بر روی زمین حکومت عدل الهی رو برپا بکنند و خصوصیت های فردی ایشون در برنامه های گذشته بیان شد. میمونه خصوصیت حکومتی که قرار هست آقا امام زمان اجل الله تعالی فرجه شریف پرچمدار اون باشن و اون رو بر جهان حکمرانی بکنن و در حقیقت گسترده بکنن. میخوام ببینیم چه خصوصیاتی داره حکومت آقا امام زمان اجل الله تعالی فرجه الشریف، اینکه چه حکومتی، چه بنیانی، چه مجموعه ای میتونه خودش رو حکومتی امام زمانی یا آماده کننده و ممهد حکومت امام زمان اجل الله تعالی فرجه الشریف بدونه. این سوالی هستش که خب به مقدار هم البته چالش برانگیز هست، ولی به هر حال با توجه به آنچه که در آیات و احادیث و روایات اومده باید حق مشخص بشه و انشاءالله در خدمت حاجی بهادینی ما امشب از بیاناتشون استفاده خواهیم کرد. حاجی بهادینی استفاده میکنیم انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آل الطیبین الطاهرین. در جواب سوال بسیار خوب جناب عالی که از زبان اهل تحقیق و بینندگان مطرح می‌فرمایید، حکومت امام زمان و حکومتی که در راه امام زمان هست ویژگی‌هایی داره که هم در روایات بیان شده هم در
زیارات حضرت حجت مطرح شده و هم در ادعیه‌ای که وارد شده مطرح شده. این نکته رو به عنوان مقدمه لازم مطرح کنم که خیلی از معارف الهی، معارف مربوط به حضرات معصومین در ادعیه ما آمده، متاسفانه با نگاه ثواب خیلی این مورد غفلت قرار میگیره. بزرگترین ثواب اینه که انسان قدمهایی به ائمیت ها رو نزدیک بشه، معرفت به اونها پیدا بکنه، ولی بخوایم ما معامله دنیایی باشون بکنیم خب اشکال نداره، اما این فاز معرفتی بالا نیست. فاز معرفتی بالا اینه که انسان ببینیم چقدر با این عبادات، با این زیارات، با این ادعیه به ائمیت ها رو نزدیک شدیم، به خدای متعال نزدیک شدیم. در دعای افتتاح جملاتی داره که ویژگی های امام زمان رو و حکومت نزدیک به امام زمان رو، حکومتی که مقدمه ظهور حضرت حجت هست، او رو بیان میکنه. اللهم انا نرغب الیک فی دولت کریمه، خدایا بار اله ما عاشق هستیم، دوستدار تو هستیم، به تو رو می آوریم در دولت کریمه. دولت کریمه اون دولتی است که انسانها رو عاشق خدا می کند، راغب خدا می کند، نه اینکه مردم از دین و خدا و اسلام برگردن. اون حکومتی که کاری می کند که مردم خود به خود شیفته قرآن، شیفته اسلام، شیفته دین، شیفته و عاشق رسول الله بشوند، این مقدمه دولت کریم است. و اگر چیزی باشه که مردم دست دسته از اسلام برگردن، جوانها برگردن، غیر جوانها برگردن و رغبتی ایجاد نشود، این ارتباطی با حکومت حضرت حجت و ارتباطی با دولت کریمه اهل بیت نداره. این نکته خیلی اولین مهمه. بله. نرغب الیک فی دولت کریمه. دولت کریمه و اون دولتی که مقدمه دولت کریمه است اینه که چقدر انسانها رو عاشق خدا و اهل بیت و رسول اکرم بار میاره، با عشق، با رغبت، نه با نفرت. این یک اصل اساسی در دولت کریمه است. بله. نکته دوم، کرامت دولت کریمه است، یعنی دولتی که جوانمردی توش هست، انسانیت توش هست، عزت توش هست. اگر چیزی از کرامت ها دور باشه، اگر اختلاس باشه، اگر سرقت باشه، اگر تبعیض باشه، اگر فقر و فلاکت و بیچارگی باشه، این دولت کریمه نیست. این ربطی به دولت کریمه نداره. این ویژگی دوم. ویژگی سوم، تو عز به حل اسلام و اهله و تو ذل به حل نفاق و اهله. ویژگی سوم و چهارم اینه که مسلمان ها عزت پیدا میکنن در دل انسان ها. عزت به این نیست که با زور سر نیزه باشه، نه، در دل ها مقام پیدا میکنن. انسان ها همه شیفته مسلمان ها میشن. تا میگید مسلمان میگه این جوانمردی، تا میگید مسلمان یعنی میگه پیشرفت همه جانبه، تا میگید مسلمان یعنی انسانیت، رحم، مروت. عزت مسلمین اینه که بالاترین حقوق انسانی در اسلام اجرا میشه، حقوق بشر در اسلام اجرا میشه. اگر بنا باشه یک نظامی دم از اسلام بزنه و حقوق بشری رو رعایت نکنه، عزت انسانها پایمال بشه، انسانها رو به تحقیر بکشه، این تو عز به حل اسلام و اهله نیست. قرآن درباره نظام فرعونی میفهم و جعل اهلها شیعن یستضعف طائفتا. نظام فرعونی که اینا اهل دست دسته مردم رو متفرق، بیچاره، ذلیل بار میاره، نه. نظام اسلامی، نظام نزدیک به امام زمان، مقدمه امام زمان، اونی آن نظامی است که تو عز به حل اسلام و اهل. همه انسان ها رو شیفته خودش میکنه، اسلام عزیز میشود. عزیز بودن نه اینه که با اسلحه داعش بیاد سر ببره، جنایت بکنه، این عزت نیست، این عین ذلت است. و تو ذل به هن نفاق و اهله، چهره نفاق رو آشکار میکنه، چهره نفاق رو بی آبرو میکنه و
تجعلنا فیها من الدعات الى طاعتک. نظام اسلامی اونه که همه انسانها رو دعوت کننده به سوی خدا قرار میده، به طاعت خدا و والقادت الى طاعتک، همه میشوند فرماندهان برای سبیل الله. سبیل الله چیه؟ اول رحمته. سبیل الله امیر المؤمنینه، همه در راه ولایت امیر کار کنند. اگر اون نظامی که بیاید همه انسانها رو به عشق خدا برساند، به محبت الهی برساند، همه رو شیفته اسلام بکنه، اون نظام نظام اسلامی. بعد تعبیر بسیار دقیقی دارد، این یک معیار اساسی است. از همه این معیارها که توجه بکنید، چون این معیار مورد غفلت واقع شده. و ترزقنا بها کرامت دنیا والآخره. نظام حضرت بقیت الله، دولت کریمه حضرت بقیت الله. و اگر کسی ادعا میکند که من میخوام دولت کریمه رو ممهدش باشم، زمین سازش باشم، چقدر کرامت دنیا و آخرت رو ایجاد میکنه، چقدر عزت دنیا و آخرت رو ایجاد میکنه، چقدر سربلندی دنیوی رو، چقدر رفاه دنیوی، چقدر عزت دنیوی، چقدر پیشرفت دنیای، کرامت، همه اینا شامل میشه. بله. اگر فقر باشد دیگه کرامت نیست. نداره. اگر فحشا باشد کرامت نیست. نداره. اگر تبعیض باشه کرامت نیست. اگر اختلاس و دزدی باشه کرامت نیست. اگر پایمال کردن حقوق انسان ها باشه دیگه کرامت نیست. اگر بیکاری باشه کرامت نیست. اگر انسانی باشه که محتاج نان شبش هست دیگه کرامت نیست. انسانی که مبتلا به فقر و فلاکت و بیکاری و ندانم از کجا تهیه بکنم، زن و بچهش محتاج باشه، این کرامت دیگه کرامتش از بین رفته. کرامت دنیا و آخرت با حضرت حجت هست. نظامی که ادعا می کند هر جا در هر جای دنیا هر کس بخواد ادعا کنه که من در مسیر رسول الله، در مسیر نظام رسول الله، مسیر نظام امیر و مسیر نظام حضرت بقیت الله هستم، باید کرامت دنیا و آخرت رو تأمین بکنه. و آخرت کرامتش تأمین نمیشه الا با کرامت دنیا. این دوتا با همه. بعضی بگن نه با ما کاری نداره، ما به کار دنیای مردم نداریم. این دقیقاً خلاف برنامه حضرت حجت صلوات الله و سلام علیه هست. این هم یک نکته. بعد نکته دیگر، اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا و ما قصرنا عنه فبلغنا. نظام امام زمان نظامیه که بر اساس معرفت مردم میاد جلو، معرفت مردم رو بی نهایت میبره بالا. اینجور نیست که با زور، با تحمیل باشه، نه. اللهم ما عرفتنا من الحق، حق رو به مردم نشان میده، بعد کاری میکنه که مردم هم این حق رو با شوق، با ذوق، با اشتیاق، با عشق عمل بکنن. و ما قصرنا عنه فبلغنا، اون حقی رو که ما نشناختیم ما رو به اون برسان. حالا اینجا یه نکته باز لازمه در تفسیر این توضیح مطرح کنم. حق چیه؟ قرآن میفرماید الله هو الحق و ما یدعونه من دونه هو الباطل. خدای متعال حق محض است و آنچه که جدا از خدا باشه، ضد خدا باشه، اون چیه؟ باطله. حدیث دیگری داریم که این آیه شریفه قرآن بود درباره امیرالمومنین که امیرون مظهر حق است. بله. ائمه اطهار مظهر حقن. علی مع الحق و الحق مع علی یدور حیث ما داره. امیرالمومنین علی بن مرتضی صلوات الله سلام علیه با حق است. بله. حق با علی است هر جا که علی باشد. در یک حدیث دیگری از رسول، از امیرون سلام الله علیه هست، ما رأیت شیئا الا و رأیت الله قبله و معه و بعده. من هیچی رو ندیدم الا اینکه همراه با او خدا رو دیدم، قبل از او خدا، همراه با او خدا، بعد از او هم خدا.
امیر المؤمنین مظهر تمام عیار حق است. بنابراین این جمله که میفهمند ما عرفت نام الحق، یعنی آنچه رو که از معرفت خدای متعال، از معرفت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و معرفت امیر المؤمنین به ما دادی، کاری کن که این رو عملی بکنیم. ممکنه کسی معرفت هم پیدا کنه اما برخلاف این معرفتش عمل بکنه، تابع هوای نفسش باشه، دم از حق بزند اما پا روی حق میذاره، دم از امیر المؤمنین میزند اما برخلاف سیره امیر عمل میکنه، دم از امام زمان بزند اما برخلاف امام زمان عمل بکنه. و ما قصرنا عنه فبلغنا، از خدا بخواهیم که اون چرا که ما کوتاهی کردیم در معرفت حق، ما رو به اون معرفت بالا برساند. پس حکومت امام زمان سلام الله علیه حکومتی است که اولا کاری میکند مردم به اون معرفت بالا برسند. ما قصرنا عنه فبلغنا، وقتی که به معرفت بالا پیدا کردن، کاری میکنه که با عشق و علاقه اون معرفت رو هم عملی بکنند. اینجا استفاده میکنم از این قسمت از دعای افتتاح برای تفسیر یک حدیث بسیار مهم که نوعا خیلی ها در تفسیرش موندن و متوجه تفسیرش نشدن. این که حدیثی داریم ان احادیثنا ثعب مستصعب لا يتحمل الا ملك مقرب او نبي مرسل او عبد امتحن الله قلبه للايمان يا مؤمن امتحن الله قلبه للايمان. احادیث ما یعنی برنامه ما، سخنان ما، گفتار ما، اهداف ما، صعب مستصعب، سخت است و دشوار نشون میده. لا يتحملوا الا ملك مقرب، تحمل نمیکنه این برنامه سخنان مگر ملک مقرب مثل جبرائیل و میکائیل و اسرافیل، او نبی مرسل یا نبی مرسل. این دقت کنید، برنامه اهل بیت رو ملائکه مقربین، انبیاء مرسلین و اون عبدی که امتحانش پس داده، اون بنده‌ای که امتحانش پس داده و ایمانش کامله، اون رو کاملا درک میکنه، تحمل میکنه. حالا این لا یتحملو اینجا ارتباطش با این قسمت از دعا، در این دعا میفرماید اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، یعنی آنچه که اهل بیت، برنامه اهل بیت رو به ما معرفت عطا فرمودی، از برنامه، از مرامشون، از سخنانشون، از گفتارشون، از سیرشون، کاری کن که من این رو با جان و دل بپذیرم و عملی بکنم، نه اینکه بگم به زبان بیارم دقیقا خودم ضدش عمل بکنم، و آنچه رو که هم بهش نرسیدم بهش برسم. صعب در تفسیر این حدیث داریم، صعب مستصعب داره، صعب اونه که انسان فهمش براش مشکله، فهم نفهمیده، مستصعب اونه که خلاف هوای نفسشه، باید حق فقرا رو بده نمیده، زکات باید بده نمیده، باید صله رحم به جا بیاره از اموالش در راه خدا خرج کنه خرج نمیکنه، باید عدالت رو اجرا کنه اجرا نمیکنه، دم از عدالت میزنه اما عمل نمیکنه، این میشه مستصعب. بعد در نکات دیگری در رابطه با برنامه حضرت حجت میگه اللهم المن بی شعثنا، خدایا تکمیل کن، جبران کن کمبودهای ما رو. حکومتی که میاد کمبودهای مردم رو، کمبودهای جامعهش رو برطرف میکنه، اون حکومت به امام، حکومت امام زمان نزدیک میشود، اون حکومت مقدمه ظهور حضرت هست. اما اگر جامعهی بشود مظهر همه تنگناها در عالم، تورمش بالاترین تورم در دنیا بشود، تورم 47% بشود و هر روزم دم از با شعار افتخار بکنه به کمبودهاش، کمبودها افتخار نیست. اگر کمبودها رو برطرف کردی اللهم من بی شعثنا و شعب بی صدرنا، اگر خللها رو برطرف کردی، اون وقت جامعه اسلامی بهترین جامعه در دنیا شد، این حکومت به طرف امام زمان حرکت میکنه.
ورتق بی فتقنا، خدایا جبران کن اون شکاف ها رو، اون نارسایی ها رو، اون خلل ها رو به وسیله حضرت حجت. پس حکومتی که مقدمه حکومت امام زمانه اینه که نمیگذارد، تلاشش اینه که شکاف ها رو، خلل ها رو، نارسایی ها رو، کمبود ها رو برطرف کنه، نه اینکه کم هر زمان کمبودش به نسبت به سال قبل برنامه بیشتر قبل بیشتر بشه. خب بعضی، حالا من از پرانتز باز بکنم، بحث تقوا و پرهیز از تجمل گرایی فرق میکنه با اینکه من کاری بکنم که عباد الله در سخت و رنج و بیپولی و شرط سخت باشن، درست هست میکنم؟ یعنی این مثلا کسی یه فرد نهت رفتش بگه آقا جون نه، باید به این صورت باشه که زاهد باشن، چه میدونم مردم از دنیا به دور باشن، تجمل گرایی، یعنی هم چیزی خط... قضیه یادم افتاد در فرمای شما، سال 65 بود من. در یه مسافرتی با جمعی از اساتید دانشگاه میرفتیم یکی از مراکز استانها، عده‌ای از اساتید بودن که اینا تحصیل کرده غرب و آمریکا بودن من. فوق دکترای فیزیک و رشته‌های دیگه بودن و آدمای متدین بودن. حرف خوبی زد اون استاد دانشگاه، گفت حاج آقا شما که رفتید طلبه شدید، رفتید از اول پی فقر به خودتون مالیدید، از اول پذیرفتید که در راه دین مشکلات تحمل کنید، ولی ما که رفتیم غرب درس خوندیم، توی رشته ها زحمت کشیدیم، رفتیم که پولدار بشیم. بله. اگر بنا باشه شما که دم از دین میزنید شما وضعتون خوب بشه، ولی وضع ما که رفتیم برای دنیامون وضعمون خراب بشه، این خلاف اون اهداف اولی است. گفتم حق با توه، درست میگی. نمیشه جامعه ای که بیاد زمامدارانش در هر رده ای که باشن، بله، در هر مرتبه باشن، اونا وضع مالیشون خوب بشه، جوانهایی که فوق لیسانسن، دکترا گرفتن، فوق دکترا گرفتن، اینا بیکار باشن، در فقر به سر ببرن و مشکل شغل و اقتصادی داشته باشن. برعکس، باعثی زمینی جامعه اسلامی اون جامعه ایست، جامعه امام زمان اون جامعه ایست که گرفتاری ها مشکلات رو برطرف کنه. این شعار نیست، کلام حدیث، دعای امام زمان، ویژگی امام زمان رو مطرح میکنه. و کسر بی قلتنا، جامعه امام زمان اون جامعه است که مردم رو به سوی امام زمان سوق میده، نه برعکس. عاشقان امام زمان هر زمان بیشتر میشوند، عاشقان امام حضرت حجت، عاشقان به دین هر زمان کثرت بدهند نه قلت. و اعزز بی ذلتنا، به وسیله حضرت حجت عزیز بگردان و ذلت رو و خاری رو و بی مقداری رو برطرف کن. جامعه اسلامی اون جامعه است که در چشم جهانیان بی مقدار نیست، ذلیل نیست، تا بگن این جامعه اسلامیه، این جامعه ایشی هست، بگن عجب چقدر پیشرفت کردن، نه مشکل اقتصادی دارن، نه مشکل کار دارن، نه مشکل تورم دارن، نه مشکل جنایت دارن، نه مشکل اختلاس دارن، امنیت، همه چیز برقراره. این از بی ذلتنا میشه. و اغنبی عائلنا، جامعه اسلامی اونه که عائله های مردم، خانواده های مردم به وسیله برنامه امام زمان به غنا رسیدند، به ثروت رسیدند. صریحه، اغنبی عائلنا، به وسیله امام زمان عائله ما رو، خانواده زیر پوشش خود ما رو غنی بگردان، نه اینکه برعکس باشه، فقیر بشه. جامعه ای که من میخوام اینو عرض کنم، پدر که در سن بازنشستگی قرار گرفته، سن 70 سالگی قرار گرفته، باید سن استراحتش از تازه باید بیاد تلاش بکنه، 2 شیفته 3 شیفته کار بکنه که پول توجیبی جوان فوق لیسانس و دکترای خودش بده. این اغنبی عائلنا نیست، این ضدش هست. وقف بی ان مغرمنا، خدایا به وسیله امام زمان قرضها، دیونهای ما رو برطرف کن، کسی دیگه قرضدار در نظام امام زمان نیست، کسی دیگه ورشکسته در زمان در حکومت امام زمان نیست. الله. ورشکستگی، فقر، قرض معنا نداره در حکومت امام زمان.
وجبر بی فقرنا. الله اکبر. جبران کن که دیگه فقری در جامعه نباشه. حکومت امام زمان حکومتی است که فقر در این حکومت معنا نداره. و صد بی خلتنا، گرفتاری ها نارسایی ها دیگه در این حکومت معنا نداره. و یسر بی اسرنا، گرفتاری ها و سختی ها معنا نداره، همه چیز آسان می شود. شغل آسان می شود، ازدواج آسان می شود، خانه‌دار شدن آسان می شود، درمان بیماری ها آسان می شود، نه برعکس، هر زمان گرفت سخت‌تر، هر زمان دشوارتر. یسر بی اسرنا، آسان بگردان به وسیله حضرت حجت و دولت کریمه حضرت حجت سختی های ما رو. اگر برعکس شد که این آسونی ها هر زمان تبدیل به سختی بشوند، اون حکومت امام زمان نیست. اون حکومتی که مقدمه امام زمان باشه نیست. و بیز بهی وجوهنا، الله اکبر، به وسیله امام زمان ما رو روسفید در عالم بگردان. آیا جامعه ای که مبتلا به فقر و فلاکت و ورشکستگی و تورم و اختلاس و ناامنی باشه، فحشا باشه، این جامعه روسفید در دنیاست؟ ابدا. جامعه ای که بی عدالتی باشه جامعه روسفیده؟ خیر. و فک بهی اسرنا، به وسیله امام زمان اسیران ما رو آزاد بگردان. اسیری دیگه باقی نمیماند. این دو معنا دارد، یکی اسیر ظاهری، یکی اسارت نفس، که انسان دیگه کسی اسیر نفسش نیست، نه اسیر شخصی هست، نه اسیر نفسی هست، نه اسیر دولتی هست. وانجه بی طلبتنا، وانجه بی طلبتنا. خیلی این عجیبه این جمله. حکومت امام زمان اون حکومتی است که مردم به تمام خواسته های خودشون میرسن. نجاح یعنی رسیدن، طلبتنا یعنی مطلوب، خواسته ها. به وسیله امام زمان ما رو به تمام خواسته های من برسان، چه خواسته های دنیوی باشه، چه خواسته های معنوی باشه. طلبتنا، اینجا یه اصطلاحی در ادبیات هست و در علم اصول هست که مضاف هست. طلبتنا، طلبتنا با تای دسته داره، یعنی مطلوب های ما، خواسته های ما. جمعی که اضافه بشود میگن مفید عموم است، کامل همه رو شامل میشه. ما رو به وسیله حضرت حجت، تمام خواسته های ما رو وسیله حضرت حجت برآورده بکن. حکومت امام زمان اون حکومتی است که همه خواسته های معقول، منطقی و نیازهای بشری رو برطرف میکنه و به خواسته هاشون میرساند. و انجز بی موائدنا، اون چه رو که وعده داده شده، خدای متعال وعده داده، رسول اکرم وعده داده، ائمه اطهار وعده دادن، وسیله امام زمان تحقق باشد. اگر جامعه حکومتی که هی وعده میداد اما هرگز به وعدهاش عمل نمیکنه، ما چه میکنیم، چه میکنیم، آینده شما این چنین میشود، همه گفت بعد هی هر زمان خرابتر میشود، اون حکومت امام زمان نیست، مقدمه ظهور امام زمان هم نیست. و انجز بی مواعیدنا، یه حدیث بسیار نورانی هست از حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، میفرماید انا اهل بیت نرى الوعد دینا علینا. ما اهل بیتی هستیم، ما خاندان رسالت اهل بیتی هستیم، خاندانی هستیم که وعده ای رو که به مردم میدهیم اون رو دین و مدیون بودن خودمون میدانیم و اینکه ما مقروض مردم میشیم. اگر جامعه زمامداری، سرپرستی، مسئولی، هر کس در هر شرایطی باشه، اگر وعده ای داد باید به وعدهش عمل کنه. چه زمامدار باشد، چه سرپرست باشه، کسی آقا از شما خواسته ای داره، نمیتوانی وعده نده. بله. اما اگر وعده دادی من آقا قرضی دارم میتونی کمکم کنی، بله انشاءالله، وعده سرخرمن بده، بعد عمل نکنه.
هر کس در راه امام زمان هست بایستی به اون وعده هاش کار کنه، عمل کنه و انجز بهی مواعیدنا. حکومت امام زمانی اون حکومتی است که و حکومتی که در راه اهل بیت هست، در راه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست، اون حکومتی است که به وعده هاش عمل میکند، برنامه داره که به وعده هاش عمل بشه. واستجب بی دعوتنا، خدایا به وسیله امام زمان دعاهای ما رو مستجاب کن. اگر اینطور شد بس. انسان ها عمل بکنن، اون وقت خدای متعال دعاهاشونه مستجاب میکنه وسیله حضرت حجت. نکته ای که حضرت حجت اشراف بر کل عالم هستی داره، او از طرف خدای متعال که قاضی الحاجات هست، برآورده کننده مشکلات هست، ادعونی استجب لکم، خدای متعال مطرح میکنه. این استجابت دعاها به وسیله ولی اعظم الهی حضرت بقیت الله هست. و اعتنا بی سؤلنا، به وسیله حضرت حجت اون درخواست های ما، سؤل یعنی درخواست ها، از سؤال جمع سؤاله، درخواست های ما رو به وسیله حضرت حجت به ما عطا بفرما. بنابراین حکومت امام زمانی، حکومتی که مقدمه امام زمان هست، اون حکومتی است که درخواست های فطری، عقلی، منطقی، حوائج دنیوی، اخروی مردم رو تلاش میکنه برآورده کنه. بله. و بلغنا بی من الدنیا والآخره آمالنا. به وسیله امام زمان بایستی آمال های ما رو، چه آمال دنیوی باشه چه آمال اخر. آقا ما کاری به دنیای شما نداریم، نه غلط میکنی، این ربطی به امام زمان نداره. بلغنا بی، به وسیله امام زمان ما رو به اون آمال ها و خواسته ها و آرزوهای دنیوی و اخروی برسان. این حکومت امام زمانه و اعتنا بی فوق رغبتنا، بلکه بالاتر. حکومت امام زمان اون حکومتی است که بالاتر از خواسته های مردم، بالاتر از اون مطلوب های مردم، بالاتر از مطالبات مردم. نه تنها مطالبات مردم رو به اجرا میذاره و پاسخ میده و عملی میکنه، بلکه به مردم آنچنان رسیدگی میکنه بالاتر از مطالبات مردم. این حکومت امام زمانه. این حکومت اگر در راه این اهداف باشه، این اهداف رو پیاده کنه، اون مقدمه امام زمانه. و الا شعاره. یه نکته یه عرض کنم، باز خاطره یادم افتاد، سال 70 بود، بنده سفر حج، اولین سفر حجم بود که با هزینه خودم رفته بودم، میگفتن حج 27 تومانی. خب بنده روحانی کاروان نبودم، اما در کاروان ما حدود 10-12 تا روحانی بودن، هم همه ثبت نامی بودن. یکی از آیون که خدمتتون عرض کنم روحانی کاروان بود و مدتی هم پیش بنده درس خونده بود، سال 70 69 70 بود، ایشون به من گفت که فلان مسئول آمده، میخواد مسئول حج هست، میخواد برای روحانی کاروان صحبت کنه. گفتم من که روحانی کاروان نیستم، روحانی آزادم، دولتی نیستم. بعد گفت نه حالا بیا. گفتم اگر من حرف ناحق شنیدم میستم، سکوت نمی کنم، میستم جواب میدم. باور نکرد. خلاصه اون مسئول حج آمد و شروع کرد هی شعار دادن یه حفظه. گفتم که گفت کسی، بعد حرفش که تموم کرد گفت کسی سوال نداره، همه سکوت کرد. گفتم من سوال دارم. گفت بفرما. گفتم چرا دروغ میگی؟ آزم. گفت چه دروغی گفتیم؟ گفتم زندگیتون زندگی مستکبرین هست، شعارتون شعار مستضعفین هست. شما قبلا سال 57 در فلان سخنرانی آمدی، در آبادان سخنرانی کردی، گفتی من حتی لباس ندارم برای زن و بچه‌م بخرم. آه. حالا چند تا کارخانه به نامت هست، بگو از کجا آوردی؟ گفت بحث شخصی نگو. گفتم اتفاقا شخصیه. بگو اینا رو کجا آوردی؟ زمامدار امیرالمومنین فرمود اگر من از شهر کوفه خارج شدم بیشتر از اون چه که با خودم بودم که همین مثلا مرکبم هست، من و خائنم، الیاذ بالله. این حکومت امام زمان آن است که عمل می کند، شعار نیست. چرا من می‌خواستم اینو خدمت عرض کنم، با توجه به این مطلبی که بیان فرمودید از دعای افتتاح، حکومتی که به هر مرتبه‌ای که از این معیارهای اساسی به دور باشه،
آیا میتونیم بگیم به همین مرتبه محارب امام زمانه؟ یا یعنی که نه اصلا نمیتونیم بگیم محارب، میگه اصلا حالا قضاوتشون نکنیم. اون دیگه قضاوت بر عهده بینندگان و شنوندگان هست، هر کس میفهمه. اگر زاویه پیدا بکنه با اهداف امام زمان، اگر شیعیان رو در مذلت و خاری قرار بده، وضعیت معیشت اقتصادی مردم رو از بین ببره، آبروریزی بکنه برای وجهه اسلام و مسلمین و تشیع، خب این در مسیر خلاف مسیر امام زمان هست. یعنی داره مبارزه میکنه، محاربه میکنه. یعنی من اینطوری استنباط میکنم، حالا نمیدونم آیا واقعا میتونیم اینطوری بگیم یا نه. به هر حال توی فرمودید بر از کم آیه قرآن رو خوندم، فرعون بله این کار میکرد، میکرد دقیقا. اون وقت اون حکومت دیگه مقدمه امام زمان نخواهد بود مطمئنن. بله پناه بخواه. نمیدونم چقدر وقت داریم، برگردیم به تقریبا خطبه حضرت مرتضی سلام الله علیه رو که شبای گذشته مطرح میکردیم، مطرح کنم قسمتی از این خطبه رو. حضرت فرمودن، رسیدیم به این جمله، ایظنون انه یوجد ذلك فی غیر آل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آیا گمان میکنن امامی که معرفت یک صفتش بالاتر از همه فهم هاست، به کنه معرفت او نمیرسن انسان ها، و آیا گمان میکنن این امام در غیر خاندان رسول الله، در غیر از اهل بیت پیدا میشود که بیان بگن ما فلانی امام ماست، انتخابات بکنیم با انتخابات امام بشود، با شورا امام بشود. کذبتم کذبتهم، سعیش اینه کذبتهم انفسهم، اینایی که امامت رو در غیر از اهل بیت، غیر از 12 امام، غیر از ائمه 12 میدانن، کذبتهم انفسهم، نفسشون داره به اونها دروغ رو باور میکنه، دروغی رو داره به اونها تحمیل میکنه. اگر امام از غیر از اون امامی باشه که خدای متعال تعیین فرموده، غیر از اون ائمه ای باشه که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در احادیث متعدد که شیعه و سنی نقل کردن که الائمه من بعدی 12، امامان بعد از من 12 نفرن، اگر امامان غیر از اونها باشن، امام رضا میفرماید کذبت هم انفسهم، این دارن با خودشون دروغ میگن، نفسشون داره اونها رو به دروغگویی وادار میکنه، میخوان خودشون رو فریب بدن. کذبت هم انفسهم و منت هم الاباطیل، باطل ها داره آرزوهای باطل رو براشون مطرح میکنه، چیزی که حقشون نیست اونا دارن مطرح میکنن. اذا ارتقوا مرتقا صعبا و منزلا دهضا، چیزی رو آمدن برای خودشون ادعا کردن که به او نرسیدن، مقامی رو ادعا کردن که شایسته اونها نیست، مقامی رو ادعا کردن که اون از اون سرنگون میشن. زلت بها الی الحزیز، کسی که از امام تعیین شده از طرف خدا نباشه و ادعای امامت بکنه، این امام رضا میفهمد این ادعاش او رو به نهایت جهنم، به نهایت پستی جهنم میرساند. زلت بها الى الحزیز اقدامم، اذرام و اقامت امام به آرائم، اینهایی که میخوان امامی رو با نظر شخصی خودشون انتخاب بکنن، امام رو امام تعیین شده اونا باشه، نه تعیین شده خدای متعال و رسول اکرم، اینها خودشون رو به هلاکت رسوندن. و کیف لهم به اختیار امامن، چگونه می شود که اینا انسان ها جدا از اینکه خدا تعیین بفرماید، جدا از اینکه رسول الله از طرف خدا تعیین بفرماید، بخوان امامی رو اختیار کنن، امامی رو تعیین کنن. ول امامو عالمان لا یجهل، امام اون امامی است که عالم مطلق است، هر گونه جهلی برای اون مطرح نیست. ببینید امیرالمؤمنین سلام الله علیه
فرمود سلونی قبل ان تفقدونی، سلونی ان طرق السماوات والارض، از من بپرسید قبل از اینکه مرا از دست بدهید، از من بپرسید از راه های نفوذ به آسمان ها و اعماق زمین. من در یه جلسه از دانشگاهیان 20 چند سال پیش عرض کردم برای جمعی از دانشگاهیان و الحمدلله تأثیر خوبی داشت. گفتم نه تنها به اسلام، به دین با کنار زدن امیرون جفا شد، بلکه به بشریت، به علم جفا شد. اگر اون زمان گذاشته بودند امیرالمؤمنین خلافت ظاهری بهش برسه و اون موانع رو ایجاد نمی کردند، اون آشوب ها رو بر علیه امین برپا نمی کردن، اون غصب خلافت صورت نمی گرفت، الان انقدر علم پیشرفت می کرد، همه فرصت می کردن که بیان از محضر امیرون استفاده کنن و اسرار علمی عالم کشف بشود و امیرون بیان بکنه. بشر رفتن از این کهکشان به کهکشان دیگر مثل رفتن از این اتاق منزل به اتاق دیگر آسان تر بود. بشر از نظر علمی ضربه دید، میلیاردها سال عقب موند، یعنی انقدر جهش پیدا می کردن مردم. این از نظر علمی. از نظر دنیوی زهرای مرزیه در خطبه ای فرمود اگر گذاشته بودید ابوالحسن امیر علی مرتضی به خلافت برسه لأکلتم من فوقکم و من اسفلکم، شما انقدر نعمت ها بر شما میبارید، انقدر فراوانی، انقدر ثروت، انقدر خوشی، انقدر راحتی، انقدر پیشرفت دنیایی که اکلتم من فوق، غرق در نعمت ها میشدید. حکومتی که دم از علوی میگه من حکومت علوی هستم، اون نمیتواند کاری کنه که مردم غرق در گرفتاری ها باشن، به جایی که اکلتم من فوقکم و من اسفلکم باشه، غرق در نعمت ها باشن، غرق در بدبختی ها و گرفتاری ها باشن. امیرالمومنین حکومتش اینه. حکومت امام زمان که جانشین بر حق رسول الله و امیرالمومنین هست اینه که اکلتم من فوقکم و من اسفلکم. بسیار عالی. وراء لا یمکر، الله اکبر. امام اون سرپرستی است، اون زمامداری است که هرگز حیله و فریب در کارش نیست. وعده دروغ بدهد در کار نیست، بگوید من خدعه کردم در کارش نیست. خدعه کردن در کار اولیای الهی معنا نداره. چه با دوست چه با دشمن، چه با دوست و دشمن، با امام مظهر حق است، حق رو نشان میده، همه رو عاشق خودش میکنه. چون آقا امیرالمومنین عثمان در جنگ صفین میتونستن ایشون هم خدعه به کار ببرن و اون کارهای معاویه رو بربلا بکنن، ولیکن حضرت این کار رو انجام ندادن. در عید فرمای شما مغیرت ابن شعبه، اون جنایتکاری که در جریان سقیفه و در جریان آتش زدن خانه زهرای مرضیه با غلاف شمشیر بر بازوی زهرای مرضیه زد و دست ایشان رو شکست، اینا اهل نفاق بودن. در زمان اوائل حکومت امیرون اومد گفت یا امیرون من یه نصیحتی دارم برای شما، یه خیرخواهی دارم. بگو. حضرت حرفا رو گوش میداد. بله. عرض کرد که یا امیرالمومنین، این معاویه رو و حکام دیگه رو که عثمان و قبلش عمر و ابوبکر اینها رو گذاشتن، اینها رو سر جاشون بذاره، بعد وقتی که حکومتت مستقر شد اینها رو کنار بزن. فرمود من راضی نیستم که یک لحظه به نام دین ظلم بشود. یک لحظه. ولن اتخذ المذلین عضدا. آیه قرآن. بله. خدای متعال فرمود من جنایت کاران رو، تبه کاران رو بازوی قدرت خودم انتخاب نمی کنم. حکومت الهی آن است که اجازه ظلم به کسی نمی دهد، مذلین رو عضد قرار نمی ده. کجاییم ما؟ کجاییم؟ جان محترم 4 دقیقه تا پایان برنامه فرصت داریم، اگر دستبندی بفهم مطلب رو جمع آوری کنید. بعد یه تعبیر دیگری دارد، معدن النبوه. اینجا عجیبه، حضرت یه شأن اجتماعی بیان میکنه، یه شأن فردی رو بیان میکنه، اینا با همن.
شؤونات شخصیتی امام با شؤونات اجتماعی امام با همه معدن نبوت، معدن نبوت است. در فردا شب ان شاء الله توضیح خواهم داد معدن نبوت یعنی چه. اگر ببینید میگن آقا اینجا معدن طلاست، معدن طلا یعنی چی؟ یعنی هر چه طلاهای زیادی از این کوه استخراج. از این زمین استخراج میشه. بله. اگر فقط یه دونه طلا باشه نمیشه میگن نه معدن طلا. اینجا معدن مثلا فلان الماس، فلان جواهرات، فلان مواد کانی هست. بله. اون هست که یعنی بی‌نهایت مقدار قابل طلا. اگر یه ذره‌ای باشه نمیشه نمیگن معدن. خب معدن نبوت هند. امام معدن نو، یعنی انبیا از فیض او برخوردار شدن. اینا انشاءالله چجوری معدن نبوتن؟ بر اساس آیات قرآن و بر اساس روایات و بر اساس حتی روایات فریقین. این رو انشاءالله طلب عزیزان شنونده باشه فردا شب که در زیارت جمعه داریم. السلام علیکم یا اهل بیت النبوه و معدن الرساله و مختلف المراد. این فرازها رو که امام رضا صلوات الله سلام علیه روی الله الفدا این درباره همه ائمه معصومین حضرت حجت هم معدن نبوت است. یعنی انبیا از فیض امام زمان، از فیض امیرالمومنین، فیض رسول الله به مقام نبوت رسیدن. چطور؟ جلسه آینده. الله خیلی ممنون و متشکرم آقای بهادینی، بسیار بسیار لذت بردیم، استفاده کردیم. مطالب بسیار دقیق و حساسی است حقیقتا. اگر جهان تشیع، اگر همه مسلمانان اهم از شیعه و سنی واقعا این مسائل رو بفهمند، درک بکنند، دیگه اجازه نخواهند داد که به نام دین بر اونها ظلم روا بشه، یا حداقل اگر ظلمی بر اونها روا شد به پای دین ننویسند. این مسئله بسیار خطرناکیه که خدای نکرده متاسفانه البته گریبانگیر تمامی مردم در اقصان اوقات جهان شده. کشورهای مختلف به نام دین متاسفانه تیشه به ریشه اسلام میزنن و تعداد اونها از انگشتان دست هم فراتر رفته و نمیشه هم بگیم که فقط این کشور هست، غیر از دیگر متاسفانه هر کدام به نحوی دارن کار رو انجام دادن. خیلی ممنون، متشکرم حضای بهادینی، بسیار بسیار استفاده کردیم. بینندگان عزیز و ارجمند، سرورنده گرامی، از شما بسیار سپاسگزاریم از اینکه تا به این لحظه با ما همراه بود. خدای بزرگ و منان رو شاکرم از اینکه به ما توفیق داده شیعه و پیرو ائمه و امامانی باشیم که کلام حق رو بدون هیچ گونه ترس و واهمه ای از دشمنان خدا و دشمنان حق و حقیقت بیان کردن و ما هم انشاءالله همچون کسانی که شیعه حقیقی اهل بیت اسلام و طهارت هستند پا در مسیر تبعیت و پیروی از این ذوات مقدس اهل بیت اسلام و طهارت بگذاریم. اجازه بدید برنامه امشب رو به پایان برسونیم و انشالله تا دیدار بعد همه شما رو به خدای بزرگ و منان بسپاریم. التماس دعا و یا علی. تو ای حسین جان از دل کشد زبونه مرغ دلم به سویت پر میزنه شبونه هر میزنه شبونه مولای من حسین جان آقای من حسین